بریم سراغ قسمت لایه ها که این بخشه. ما برای اینکه لایه ها رو بشناسیم مجبور هستیم یا یک فایل جدید باز بکنیم یا یک عکس رو اوپن بکنیم. به عنوان مثال من حالا دو تا عکس رو میام اجرا میکنم، اینو این فرض میکنم اوکی. خب کنترل صفر، این رندر و این رندر رو داریم. ببینید هر عکسی که توی فتوشاپ بیاد در قالب یک لایه شناخته میشه که بک‌گراند. ما هر تغییری، هر گزینه ای رو اضافه بکنیم، از هر ابزار استفاده بکنیم، به عنوان لایه های بعدی روی این لایه چیده میشه و این بک‌گراند میاد هی پایین تر. به عنوان مثال اگر من میخوام تکست استفاده بکنم، مگر توی این محدوده بزنم مثلا آزیموت، کنترل میگم A رو میزنم که متنش کلا گرفته بشه، سایزش رو تغییر میدم. خب به زبان فارسی پس می‌نویسم آزیموت اینطوری. خیلی خب ببینید به محض اینکه یه تکست ایجاد کردم تحت عنوان یک لایه با نام لایه 1 که میتونم روش کلیک بکنم تا همین متن رو بگیره، یا دو بار روش کلیک بکنم هر تغییری بدم به عنوان نام اون لایه اضافه شد روی این عکس. یعنی در واقع این لایه روی این عکس و روی این لایه قرار داره و ما میتونیم اون رو جابجا بکنیم که قبلا توی جلسه اول راجع به ابزار موو تول من توضیح دادم و با لایه ها تا حدودی آشنا شدید. اگه من این یکی رندر رو بگیرم با موس بکشم داخل این عکس اینطوری بندازمش، ببینید لایه بعدی ایجاد شد. من اگه اینو تغییر بدم میبینیم که این لایه نگاه کنید روی این لایه و روی این لایه قرار داره. من الان دارم کاملا این رو میبینم. اگه اینجا بذارم ببینید کامل اینو دارم میبینم و حتی روی این لایه رو هم پوشونده. اگه من این لایه آزیموت رو بکشم بیارم بالا، دقت بکنید اومد روی این لایه. اوکی، پس ترتیبش اینطوری مهمه. من اینجا میذارم، اگر این لایه آزیموت زیر این لایه باشه وقتی بکشمش میبینیم که به زیر اون لایه میره. پس ترتیب همیشه از بالا به سمت پایینه. خب لایه ها رو اینطوری ایجاد میکنیم، یعنی یا تصویر یا تکست هر چیز رو میایم اضافه میکنیم تحت عنوان یک لایه جدید برای ما اضافه میشه. اما حالا چجوری ما پاک بکنیم و حذفش میکنیم؟ کافی اون لایه رو انتخاب بکنید و از بخش تنظیماتی که برای لایه وجوده سطل آشغال رو کلیک بکنید. من کلیک میکنم ببینیم پاک میشه. یا از یه روش دیگه استفاده بکنیم، اون لایه مورد نظرتون انتخاب بکنید، بگیریدش، درگ کنید و روی سطل آشغال دراپ کنید، ولش کنید، رهاش که میکنید پاک میشه. خب من کنترل زد رو میزنم برمیگردونم. کار این گزینه چیه؟ کار این گزینه اینه که یک لایه بیاد اینجا به صورت خالی برای من ایجاد بکنه. ببینید من روش به محض اینکه کلیک میکنم یک لایه ایجاد شد. یک بار دیگه بزنم لایه بعدی، لایه بعدی. این لایه ها هیچ کاری نمیکنن. دقت بکنید اگر روی این چشم این لایه ها من کلیک بکنم اون لایه رو میتونم هاید بکنم. بذارید من این لایه رو پاک کنم یا بگیرم بکشم بندازم اینجا پاک کنم. مثلا من این لایه رو دارم، اگر این چشم نباشه یعنی هایده. در واقع توی پروژه وجود داره ولی هایده، من نمیبینم. مثلا این تکست رو من هاید میکنم، آن هاید میکنم، اینو آن هاید میکنم. اوکی، وقتی من یک لایه خالی میسازم هاید یا آن هاید هیچ فرقی نمیکنه چون یک لایه خالیه. اوکی، پس هیچ تأثیری نداره. چه زمانی استفاده میشه؟ خیلی جا حالا توی سطح پیشرفته تر که بریم مثالای کاربردی کاملی رو میزنیم، ولی اینجا من تا این حد بهتون نشون میدم که اینو من پاک کنم، این لایه رو من برمیدم. فرض کنید اینجا من بک‌گراندمو دارم که همون تصویر اولیه‌ام بود. کافیه برم توی براش ها و البته بیام لایه بک‌گراند، تو این لایه بگم برای من این رو بکش. خب دقت بکنید من الان بخوام پاکش بکنم، فرض بکنید میام اینجا و اینطوری دارم پاکش میکنم، داره عکس رو هم پاک میکنه. اوکی، هرچند روشی رو هم داریم که اینجا ما هیستوری براش رو داریم که میتونیم فقط اون رو پاک کنیم، ولی خب همیشه بعضی وقتا پیش میاد که ما تغییراتی رو دادیم که با براش ها نبوده و دیگه راهی برای ما نمیمونه که ما بخوایم با هیستوری براش پاک بکنیم. چیکار میکنیم؟ من برمیگردونم یک لایه این لایه رو مثلا کردم، یک لایه روش ایجاد میکنم. حالا داخل این لایه
من میام این تغییرات رو میدم. اینجا میزنم عذر میخوام، اینجا براش رو انتخاب کنم، من پاک کنم. خب ببینید الان من راحت میتونم اینو هایت بکنم، آن هایت بکنم، میتونم پاکش بکنم یا هر کاری دیگه ای میخوام بکنم، نه صرفا براش و پاک کن. شما هر تغییری که بدید، مثلا توی این عکس من میام اینجا با داج و برن یه سری تغییرات بدم. فرض کن اینجا من روشن‌تر کردم. حالا من دیگه چجوری برگردونم؟ راهی وجود نداره. کنترل میگیرم زد رو میزنم. ولی اگه یک لایه عین این داشتم، مثلا اینطوری بکشم بندازم روی این، یعنی یک کپی بر من درست کن. دقت کن، بگیرم بندازم یک کپی درست بکن. اگه به تنهایی روش کلیک بکنید یک لایه خالی ایجاد میکنه. ببینید پاک میکنم، پاک میکنم، پاک میکنم. اگر بگیرید بکشید یک لایه‌ای رو، هر لایه‌ای باشه، میتونه تکست باشه، شیپ باشه، هر چیزی، روی این گزینه قرار بدید، کپی میکنه برای شما. خیلی خوب، حالا راحت‌ترم توی میام این تغییراتمو میدم، خوشم نیومد مثلا میام پاکش میکنم، دیگه به سورس اصلیم خلالی وارد نمیشه. به خاطر این پیشنهاد میشه همیشه از روی لایه بک‌گراندتون اول یک کپی بگیرید، بعد هر تغییر خاصی توی عکس بدید که دچار تخریب نکنه فایل اصلیتون رو، و اگر احتیاج بود همه اون لایه‌ها رو پاک بکنید ولی عکس اصلیتون بمونه سر جای خودش، سالم باشه. خب پس کار با این گزینه Create a New Layer هم آشنا شدید. حالا فرض بکنید اینجا ما هی لایه لایه داریم، گروپ رو بخوایم بسازیم، یعنی با زدن این دکمه من یک گروپ رو میسازم. این گروپ الان خالیه. من میتونم این لایه هام رو داخل این گروپ قرار بدم. زمانی مفیده که کل اینجا لایه دارید و شلوغ پلوغ اینجا براتون دستبندی میکنه. دقت بکنید من لایه رو که قرار میدم میبره یک مقدار دیگه جلوتر قرار میده، مثل این عقب نیست. نگاه کنید من اینو بذارم اینجا توی لایه، ببینید برد جلوتر گذاشت. حالا برای اینکه ببینیمش من اینو آن هایت میکنم، تکست رو میارم، محتوای اون لایه رو ما میتونیم ببینیم. دقت بکنید الان این عکس بالای این خط قرار داره، پس من این لایه‌اش میارم پایین که اینطوری ببینم. تکست عقبه، پس تکست رو میارم جلوتر. دقت کنید من گروپ رو میبندم، همه چیز داخل اون گروپه. الان هر چیزی من اونجا قرار دادم، مثلا من میتونم این بک‌گراندی هم که از اینجا یک کپی گرفتم رو بذارم توی گروپم، اوکی؟ یا میذارم توی گروپ ولی هایدش میکنم چون مثلا احتیاجی باهاش ندارم. من اینو دوباره میبندم. پس یک عکس بک‌گراند داشتیم، میتونیم اسم گروپ رو هم تغییر بدیم و محتویات داخلش هستن. اگه هم خواستیم مثلا اینطوری میتونیم بگیریم بکشیم بندازیم بیرون. دقت بکنید برگشت بیرون، یعنی من گروپ رو ببندم، میتونیم هر چیزی که داخل گروپ بوده رو خارج بکنیم. الان رفت زیر محتویات این لایه‌هایی که داخل این گروپ هستن. من اگه بیارمش بالاتر به این صورت میشه، روی اون گروپ قرار میگه و اون گروپ هم روی لایه بک‌گراند. من کل اون گروپ رو مثلا میتونم هاید بکنم، بنابراین فقط این لایه هست و بک‌گراند. ببینید من بک‌گراند که برمیدارم دیگه هیچ چیزی اون پشت نیست، ترانسپرنت. اوکی؟ خب پس حالا اگر فرض بکنیم من این گروپ رو دارم، من اگه بخوام بکشم بندازم توی سطل زباله، به من اگه ولش کنم هیچ سوالی از من نمیپرسه، محتویات و گروپ رو پاک میکنه. من کنترل زد رو میزنم، اگر روی گروپ سطل زباله رو من کلیک بکنم، دلیت رو بزنم، یه سوال ازم میپرسه، میگه آیا میخوای هم گروپ و هم محتویات داخلش پاک بشه یا فقط گروپ؟ ببینید مثلا من اگه گروپ رو بزنم، محتویات داخلش که شامل این لایه ها بوده سر جاش میمونه و فقط گروپ پاک میشه. کنترل زد میزنم، این دفعه گروپ رو که کلیک کردم دلیت رو میزنم، میگم محتویاتش هم پاک کن. همون کار اولیه رو انجام میداد که من با کنترل زد برگردم که این کار به این صورت انجام میشه. اوکی؟ حالا کار با این لایه ها رو بعد تمرین میکنید تا خوب براتون جا بیفته. چند تا لایه بسازید، چند تا عکس رو بیارید داخل هم قرار بدید، بالا پایین نشون بکنید تا کامل براتون جا بیفته. ببینید این لایه ها به چه صورتی است. این گزینه چیکار میکنه؟ ببینید brightness, contrast, level, curves, exposure، همه اینها رو ما توی این adjustment ها داریم. دقت کنید brightness, contrast, levels, curves, exposure. حالا اینجا vibrance و hue saturation نکنید.
اینجا وایبرنس و هیوز اسچوریشن همه رو ما داریم. بعداً مفصل راجع به این ادجاستمنت ها من توضیح میدم خدمتتون. بنابراین از این طریق ما میتونیم بیاریم، از این طریق ما میتونیم روشون کلیک بکنیم و بیان، ولی بعداً راجع بهشون توضیح میدم. خب این گزینه چیکار میکنه؟ یک ماسک ایجاد میکنه. بذارید من این گروپ رو پاک بکنم. میگم فقط گروپ رو پاک کن، لایه هاشو بذار باشه. خیلی خوب. ببینید من اون بک‌گراند رو یک کپی ازش گرفتم و به صورت هاید درآوردم. میتونم پاکش بکنم اگر احتیاجی بهش ندارم. هر چقدر تعداد لایه ها کمتر باشه، فایل شما سبکتر میشه. ماسک چیکار میکنه؟ این رو من بردارم، اینم هاید میکنم. اینجا من عکسی رو دارم که از این فایل، از این تب آوردمش، کشیدمش اینجا قرار دادم. من یه فایل انتخاب کنم، ببینید میتونیم ببینیم. ما گفتیم که همیشه از بالا به ترتیب لایه‌ها چیده میشه تا اون پایین برسه و به ترتیب اونها رو میبینیم. این تکست و اینم این لاینی که وجود داره. خب حالا ما میتونیم بگیم این لایه‌ای که داره نمایش داده میشه یا این لایه یا هر لایه‌ای که وجود داره بر چه اساس بره روی لایه پایینیش بشینه. یعنی چی؟ یعنی من لایه‌مو انتخاب میکنم، مثلا اینجا قرارش میدم، یک ماسک ایجاد میکنم. لایه سلکت شد، به محض اینکه من اینجا یک کلیک میکنم اینجا یک ماسک ایجاد میشه. این ماسک چیه؟ یعنی یک صفحه‌ای که ما از روی اون بتونیم لایه پایینی رو ببینیم. تا زمانی که این ماسک سفید رنگه، یعنی ما به صورت کامل میتونیم تاثیر این لایه رو تو این لایه ببینیم. اجازه بدید من لایه ها رو بزرگتر بکنم که بهتر ببینید. اوکی، ببینید من الان این عکس رو دارم روی این عکس میبینم بر اساس این حالتی که ماسک من داره. این ماسک چیکار میکنه؟ جاهایش که سفیده باعث میشه به صورت کامل من لایه بالایی رو پایینی ببینم و نواحیش که مشکی باشه مانع از دید من روی لایه پایینی میشه. پس چون سفیده من کامل دارم این لایه رو میبینم روی این لایه. من اگر بیام با براش و رنگ مشکی، ببینید عکس رو انتخاب نمی کنم، ماسک رو انتخاب کنم، روی ماسک بیام اینجا با رنگ مشکی من بکشم، دقت بکنید یک خط مشکی کشیدم. پس میگم هر جایی که سفید هست توی این عکس بتونه نشون بده که لایه بالایی رو روی پایینی ببینم و هر جاش که مشکیه نه برم لایه پشتی رو ببینم. دقت بکنید اینجا رو من میکشم، اینجا رو من میکشم. من الان دارم با مشکی کردن ماسک میگم که این نواحی که مشکی هستن رو جوری قرار بده که من میتونم لایه پایینی رو ببینم و تأثیر نداشته باشه این عکس. پس خوب دقت بکن، یک بار دیگه توضیح میدم. من این عکس رو روی این عکس قرار دادم، گفتم بر اساس مناطق سفید و سیاهی که توی ماسک وجود داره این دوتا رو روی هم بنشون. خب من اومدم اینجا یه سری تغییرات دادم، اینا رو دارم مشکی میکنم ماسک رو. اوکی، من اینجا مشکی کردم. اوکی، همچین حالتی شد. بنابراین جاهایی که مشکی هستش من دارم لایه پایینی رو میبینم، جاهایی که سفید هستش من دارم کاملا این رو ببینم. البته این اگر روی ماسک وایسید کنترل بگیرید آی رو بزنید میتونید معکوسش عمل کنید. دقت بکنید اینورس دارم میکنم، مناطق مشکی و سفید، یعنی خیلی فرقی نمیکنه چه جوری شما راحت میتونید این رو برگردونید، مناطق سفید ماسک رو با سیاه ماسک. یا اینکه اینجا دوباره ما میتونیم یک سویچ بکنیم و توی این ماسک که هستیم این دفعه با رنگ سفید من میگم اینجا، دقت بکنید من احتیاج داشتم که همین لایه روی دیده بشه. دقت بکنید مجدد اون رو سفید کردم، خیلی راحت. پس من میام هم سفید میکنم هم مشکی میکنم. اینجاها نکن معلوم میکشم چون سفید هست، من سفید رو دارم میکشم توی این ماسک. خب هیچ تغییر نمیکنه، من دارم کامل میبینم. به محض اینکه اینو سیاه میکنم ماسک رو، این محدوده رو دقت بکنید من دارم لایه پایینی رو میبینم. اوکی، پس کار ماسک اینه که بر اساس مناطق سیاه و سفیدی که وجود داره توی اون ماسک ما بتونیم لایه بالایی رو روی لایه پایینی بندازیم. همین، انقدر این رو کار بکنید
تا جا بیفته براتون. هیچ چیز سختی نیست، بسیار هم پرکاربرده، خصوصا تو زمینه، اصلا تو هر زمینه، چه معماری باشه، چه عکاسی باشه، چه گرافیست باشید، هر کاری باشید، با فتوشاپ بخواید کار کنید بی نهایت از این ماسک ما استفاده میکنیم. من پاکش میکنم، این لایه رو هم پاک میکنم. ببینید من میگم اینجا این لاین وجود داره. اوکی، این لاین با توجه به اینکه این تکست هایده مستقیم داره میفته روی این طرح. حالا من میتونم یک ماسک ایجاد بکنم، میخوام البته روی این لایه یک ماسک ایجاد بکنم، بگم این طرح بر اساس این ماسک بیفته روی این کار. خب حالا من میتونم بگم برم روی لایه ماسکم رو انتخاب کنم با رنگ مشکی، مثلا دقت کنید اینجا رو من میام، دقت بکنید من اینو پاک نکردم من اومدم صرفا یک ماسک ایجاد کردم، گفتم اینجاهاش رو و اینجاهاش رو نمیخواستم بیفته روی این عکس. اگر اشتباه کرده بودم میام مجدد سفید میکنم و دقت بکنید من الان رنگ بنفش نمی کنم و کلا دارم روی این ماسک کار میکنم. مجدد اینجا رو دارم سفید میکنم. اوکی، اینجا هم سفید میکنم، میگم نه کامل بیاد اونجا بیفته. حالا چرا اونجایی که مشکی هیچ تغییری نمیکنه؟ چون اینجا هیچ چیزی وجود نداره، کل تصویر من، کل این لایه این بوده. این اگه من اینجا مشکی بکنم، اینجا هم بکشم، دقت بکنید اینجا هم بکشم، خب چیزی نیستش که بخواد اون پایین نشون بده، روی اون طرحمون باید بیفته. اوکی، پس کار ماسک همینه که دیدیم، اینه که بگیم لایه بالایی بر اساس اون ماسک بیفته روی این لایه پایینی. اون ماسک رنگ‌های سیاه و سفید تشکیل میشه. ما میتونیم یک رنگ میانه یا خاکستری هم مشخص بکنیم. دقت کن من خاکستری که بکنم میتونم بگم بذارید این ماسک من پاک کنم، یک ماسک اینجا من ایجاد کنم. ببینید با رنگ خاکستری من اگه بکشم میگم نیمه شفاف باشه، نیمه هم لایه پایینی دیده بشه هم لایه بالایی. اگه بگم سفید باشه یعنی کلا برگردون، اگر بگم مشکی باشه کلا حذف کن. اوکی، اینجا رو ببینید سفید داره، خاکستری داره و مشکی داره. بر اساس اینکه اون رنگی که ما انتخاب میکنیم و با براش روی ماسک میکشیم از طیف خاکستری بسیار روشن یا همون سفید تا خاکستری بسیار تیره یا همون سیاه میاد اون لایه رو ترکیب میکنه با لایه پایینی. در خصوص لایر استایل ها اجازه بدید این لایه رو من قبلش هاید بکنم و روی این لایه قرار بگیرم. خب لایر استایل ها به ما میگن این لایه نه صرفا تکست، هر لایه‌ای میتونه باشه، یعنی عکس میتونه باشه، شیپ میتونه باشه، هر چیزی. ایجاد یک سری تغییرات روی اون لایه است. به عنوان مثال من میتونم با کلیک روی این گزینه برم، مثلا دراپ شادو رو بیارم، اوتر گلو رو بیارم یا بیول رو بیارم یا هر گزینه دیگه که وجود داره، اینر گلو، اینر شادو، یا اینکه بیام اینجا دوبار کلیک روی بخش خالی هر لایه بکنم، دوباره اون بیول رو دارم، اینر شادو، اینر گلو و دراپ شادو، اوتر شادو و همه اینا رو دوباره من دارم. خب هیچ فرقی نمیکنه، پس از اونجا بیاریم یا با دوبار کلیک بیاریم. کار این گزینه‌ها چیه؟ ببینید مثلا من میتونم بیول ایجاد بکنم به متنم. اگه من بذارید سایز رو بزرگتر بکنم، من تکست رو مثلا 30 رو انتخاب میکنم که بهتر تغییرات رو ببینید. دوبار کلیک بیول رو میزنم، حالت برجسته میکنه، یه جورایی شاید بشه گفت عبارت سه بعدی داره به متن نما میده، نور میخوره و برجستگی ایجاد میکنه. اگر این تیک رو من بردارم میبینیم که تاثیرش چجوریه. حالا یه سری گزینه‌ها داره که خیلی وارد این جزئیات نمیشیم چون براتون ممکنه سنگین باشه و حتی تاثیر معکوس داشته باشه و زده بشید از درس. فعلا تاثیر کلیش رو ببینید، انشالله تو دوره‌های پیشرفته تر راجبشون توضیح میدیم، ولی چیز خاصی نداره. دقت بکنید این میزان عمقی هستش که داره به وجود میاد، تا ته اگه من کم بکنم اون حالت صاف اولیه برمیگرده، ولی وقتی دپت یا عمق رو زیاد بکنم
حالت سه‌بعدی یا برجسته داره میده. میزان سایز این حالت هست، این نوری که بخوره. سافن به معنی نرم بودن اون لبا هست. این زاویه‌ای که باعث میشه نور بخوره تا این حالت به وجود بیارم میتونم تعیین بکنم. اوپاسیتی که کم بکنم تاثیر این قابلیت رو، یا تا ته زیاد بکنم قابلیت این تاثیر رو. عین همین تنظیمات همه جا هست. به عنوان مثال اگر من دراپ شادو رو تیک بکنم، یعنی یک سایه بر من ایجاد بکن. دقت بکنید مگه اوپاسیتی این سایه رو کم میکنم یا زیاد بکنم تاثیرش رو به خوبی میبینیم. دیستنس یعنی فاصله ای که بتونه نسبت به متن من بگیره. اوپاسیتیش رو خب کمتر میکنم، یکم فاصله‌اش رو بیشتر میکنم. اسپرد از ضخامتشه، سایزشه که محو بشه یا نه. دقت بکنید تا تمام میکنم شارپ یا نه، یه کوچولوی حالت ماتی رو بشدم. نویز مثلا داشته باشه یا نه، کاملا مشخصه. شما میتونید این میزان سایه ناکن از این سمت باشه، انگل یا زاویه محل نور رو من میگم از پایین به سمت بالا باشه، یا از بالا سمت راست به سمت پایین سمت چپ باشه. اوتر گلو یعنی یک درخشندگی بیرون از این محدوده داشته باشیم. اوپاسیتیش رو میتونیم کم بکنیم، یعنی تاثیرش رو زیاد بکنیم. میتونیم رنگش رو عوض بکنیم. اون گلویی که به وجود میاره، باز سایزش رو ما داریم و غیره. پترن یعنی کل اون متن بر اساس این پترنی باشه که اینجا انتخاب میکنم. متن رو ببینید به صورت پترن. من میتونم اسکیلش رو تغییر بدم، این پترن رو، میزان اوپاسیتیش رو تا ته کم بکنم. دوباره همون رنگ مشکی اولیه رو دارم، اگه زیاد بکنم که تاثیرش بیشتر میشه. گرادیانت بر اساس یک گرادیانت، حالا سیاه و سفیده، برای اینکه تفاوت رو ببینیم مثلا من رنگی رو انتخاب میکنم. اوکی، رنگی هست. حالا ما میتونیم زوایای چرخششون رو باز تغییر بدیم، اسکیلشون رو تغییر بدیم و اوپاسیتی یا میزان تاثیرش رو کمتر یا زیاد بکنیم. دقت بکنید این چیزایی که میگم صرفاً برای لایه‌های تکست نیست. میتونه عکس باشه، میتونه شیپ باشه، هر چیزی میتونه باشه. این تغییراتی هستش که میتونیم توی هر لایه ایجاد بکنیم. کالر اوورلی یعنی یک رنگ بیاد اضافه بشه به اون رنگ اولیه مشکی که بوده، کلا بر اساس این رنگ شدهش. همه چیز مشخصه، نیاز به توضیح نداره که حالا پیچیده‌اش بکنیم. دوباره نگاه اینر گلو رو ما داریم، یک حاله طلایی رنگ رو به سمت داخل نفه زده. این اوتر گلو بود، درخشندگی به سمت خارج بود. این اینر گلو هست، به سمت داخل. میزان اوپاسیتی رو مثلا میتونم زیاد بکنم و همون تنظیمات مجدد. یا اینر شادو، اینجا ما دراپ شادو داشتیم که سایه بیرون باشه، اینجا ما میتونیم بگیم سایه به درون باشه. رنگی رو مثلا انتخاب بکنیم و میزانش رو مثلا کم یا زیاد بکنیم، فاصله‌اش رو کم یا زیاد بکنیم و غیره. استروک یعنی یک ضخامت ایجاد بکنه دور تا دور لایه، فرض بکنید بر اساس این رنگ، و اوپاسیتیش رو کمتر بکنم، سایزش رو بیشتر بکنم یا کمتر بکنم. همه مشابه هم هستش. این کار لایر استایل کار جالبی رو میتونیم باهاش به وجود بیاریم که انشالله تو دوره‌های پیشرفته تر اینا رو توضیح میدیم. صرفا شما فقط تو این ویدیو اینو یاد گرفتید که با هر کدوم پارامترها تغییر ایجاد بکنید. خیلی سریع میتونید اون رو ببینید و کار باهاش رو یاد بگیرید. این ابزار لینکه. اگر من یک لایه رو سلکت بکنم، مثلا این لایه هم داریم، دو تا لایه رو داریم، یک لایه رو سلکت بکنم خاموشه، فرقی نمیکنه. هر لایه رو من سلکت بکنم دقت بکنید این خاموشه. به محض اینکه کنترل رو بگیرم دو تا لایه رو انتخاب کنم، این لینک به وجود میاد. اگر من اینو پاک کنم که ببینید این لایه رو دارم، کنترل میگم این لایه، به محض اینکه این لینک رو میزنم برای من این دو تا رو با هم لینک میکنه. هر تغییر اعمال بکنم روی یک کدوم از اینها، یا فرض کنید 18 تا لایه رو سلکت کردم، روی همش اعمال میشه. البته خیلی کم پیش میاد که ازش ما بخوایم استفاده بکنیم از این لینک. اوکی، مثلا من میتونم 3 تا رو انتخاب بکنم با هم لینک بکنم، تغییرات مشابه باشه. خیلی خب، این از بخش اول کار با لایه‌ها و تمامی ابزارها رو باهاشون آشنا شدیم.